अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मासूम समीर ज़ादे चैनल तमाम शुमा را خوش آمدید مگم انشالله که خوب باشین، جور باشین هر جایی که هستین. امروز که شما فرای فیش رسیپی شیر منم که چطور فرای کنی پرفکتلی اور خوب مزدار بایا. خوب دخانه چطور فیش را فرای کنی خوب امزی خوب دانه دار رنگی امزی والا رستورانت استایل بایا. دیگه کدش مشیر منم اینجی که است ما از اول 3 کیلو فیش گرفتم، ریزه ریزه کٹ کده است. دیگه ما ایره 2 تا 3 قاشق غذاخوری نمک انداز کدم اور ایر مرینیت کده میلم برای 15 منت وری. 15 منت بعد است که ما فیش را ششتم. خوب صاف سوترا اسمیل که داره می بوی فیش ایم خوب است کم میشه. دیگه اینجی اینی نیشنل فیش مساله است. زیما اینالی می فیش را که است مرینیت منم هر چقدر که خودون شما بخواین مسالهش اگر زیاد میخواین زیاد مساله بزنین، اگر کم والا مساله خوش ترین فیش را دیگه کم بزنین. ما تقریبا 2 تا 3 قاشق غذاخوری اد منم اور خوب میکس منم بلده مرینیت کدو بس میلم تا تقریبا اگر تایم زیاد داشتین دیگه 1 گنته بیلین، اگر ندارین دیگه تقریبا 10 تا 15 منت وریم کافی است که ما بلده مرینیت کدو بیلی. اگر یخی است دیگه اینجیم کویتا موسم شی تقریبا یخ است آجکل بس ما ایرا امیتر هی مرینیت کدو میلم. اگر موسم گرم باشه من فریج بیلین تا 15 منت وری. این ما فیش رو فرای منم یک دانه نان استیک فرای پین گرفتم. منیش 7 کپ آیل انداز کدم، آیل که سرخ آمده از بعد بس ما انداز منم امی فیش را تمامش یک جای انداز نکنین بس خوب سرخ نموشه، چرکی سرخ می تمپریچری روغن که است بس داون موشه. زو خاطر کم کم انداز کنین اور فرای کنین بسیار خوب چی رستورانت استایل مایا اور خوب مزدار مایا. یک طرف شی که سرخ شده بس ما دیگه طرف شیرم ترن منم اور میلم که سرخ شنا هر دو ساید شیره بسیار خوب شی مایا زی والا ضرور ترای.
اینجیم فیش تمام شی فرای شده دیگه. ما اینجا والا دکوریت کردم، بسیار خوب شی، مزدار ماده بود. جای تمام شو مخالی انشالله شما ترای کنین، فیدبک کد از ما شیر کنین اور هر کس د چینل ما نوسته خواهشم چینل ما شیر کن، لایک کن، سبسکرایب کنین، بیل آیکن هم پرس کنین for the new videos. और हर कस की तबाली चैनल में सब्सक्राइब कर दिया। एक जहान तशक्कुर।